همچین اتفاق وحشتناکی افتاده خواهر، خودت بگو ما چی کار کنیم؟ ما چی کار کنیم؟ نه؟ سوال من اینه که اگه شما جای ما بودی چی کار میکردی؟ نصیر جان، من چی میتونم بگم؟ خودم خیلی شرمنده‌تونم. راستش هیچ وقت فکرشم نمی کردم که پسر حرف گوش کنه من اسیر عشق یه دختر معمولی و پاپتی بشه و باعث ننگ خونواده و ناموسش بشه و باعث عذابمون بشه. ببین خواهر، الان دیگه وقت فکر میکردم و فکر نمیکردم نیست. ما به امید شما بودیم که خودت همه چی رو درست کنی. به شروین میفهمونی، ولی با این چیزی که دیدیم دیگه حرفتون حرف نیستش. من خودم هم نمیدونم که اصلا از شماها به چه زبونی عذرخواهی بکنم. عذرخواهی؟ عذرخواهی چه فایده‌ای داره خواهر؟ به خاطر شروین با آینده 2 دختر من بازی شده. نیلو که از اونور همش داره زار میزنه، اصلا تصورش هم نمی کنی. تازه این دومین باریه که اینطوری شده. هنوز آبروریزی قبلی جمع نشده که شروین بازی همچین کاری کرده. آخه به مردم چی بگیم؟ وقتی بفهمن که نیلو قرار بوده عروس بشه و شروین رفته یه دختر دیگر رو دزدیده آورده، چطوری جلوی حرف مردم رو بگیرم؟ آخه چطوری بچه‌هامو راضی کنم؟ فرح اون تا الان گوشش خاموش مونده. از دیشبم خونه نیومده. شروین بیاد خونه یا زنگ بزنه بعد میتونم حسابشو برسم. ولی دلم میگه که اینا همش دروغه، تهمت، افتراست. پسرم نمیتونه همچین کاری رو بکنه. بعدم بلفرس اگه همچین کاری هم کرده باشه همش تقصیر اون دختره است. وقتی یه دختری که عروس شده بره تو مخ یه پسر، خب پسر میخواد چی کار بکنه؟ بذارین شروین بیاد، من باهاش حرف میزنم. بهت بگم نصیر، تربیت من اینقدر آبکی نیست که پسرم بره همچین کاری بکنه. بابا خواهر، تو روز عروسی اون دختره رو آورده بود خونه، با این وجود داری اینطوری حرف میزنی؟ ببین نصیر، پسر خوشقد و بالای من الانشم کل دخترای شهر خاطر خواهشن. بعدم وضع مالیش، شخصیتی که داره، اون دختره رو مجبور به همچین کاری کرده. خودت که میدونی دخترای این دوره چشمشون به همین چیزاست دیگه. الان رضای منو ببین، برای ازدواج با نیروانا لحظه شماری داره میکنه. شروینم همینطوره. مطمئنم که اون دختره به این روز انداختتش. وایستا شروین، از دیشب کجا بودی؟ پیش آیسان. پس یعنی خانواده اون دختره داشتن بهمون راستشو میگفتن که عروسیشو ول کرده و با تو فرار کرده. کوچکترین حرف زشتی رو در مورد آیسان تحمل نمی کنم. چیو تحمل نمی کنی؟ میخوای بشینم اینجا و برات قصه بخورم؟ که پسری که به اخلاق و نجابتش قسم میخوردم همیشه از عشق یه دختر اینقدر دیوونه شده که روز عروسیش رفته دزدیدتش؟ خب کی مجبورم کرد؟ شماها همتون منو مجبورم کردین. شماها لج کردین که من باید با نیلو ازدواج کنم. من که گفتم به جز آیسان با هیچ کس نمیتونم ازدواج کنم. آره تو گفته بودی، ولی من تا قیامت نمیذارم همین اتفاقی بیفته. این اتفاق افتاده مامان. دیگه الان خواستن یا نخواستن شما برام فرقی نداره. منظورت از این حرف چیه؟ من با آیسان عهد کردم. اون الان زنمه. تو اصلا حواست هست؟ چی داری میگی تو؟ من الان قشنگ هوش و حواسم سر جاشه مامان. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که تو بتونی اینقدر خودخواه باشی شروین. تو فقط به فکر خودت بودی، اصلا به فکر ماها نبودی، به فکر برادر کوچیکترت نبودی. تو باید شرم کنی، تو باید شرم کنی شروین. چرا یاد تو باشم؟ خودت به هیچ کدوم از خواسته های من احترام گذاشتی؟ هیچ کس به من فکر کرد که من چی میخوام؟ همه فقط تو سرشون این بود که شروین باید با نیلو ازدواج بکنه. تو هم فکر کردی من باید با جناقت بشم؟ آخه من کی همچین چیزی رو گفتم؟
اصلا زنگ بزنید به نیلو بپرسید من کی همچین قولی بهش دادم مامان. همچین برنامه‌ای نبوده. از اولش هم دلم پیش آیسان بود. میخواستم با آیسان ازدواج کنم. شماها کار خودتونو کردین، منم کار خودمو کردم. پس یادت رفته شروین که تو این خونه فقط حرف منه. اینجا همونی میشه که من میخوام. اون غلطی که کردی و دختره را عقدش کردی، همین الان باید درستش کنی و طلاقشو بدی. محاله همچین کاری بکنم. تا وقتی زنده هم غیر ممکنه. باشه، اگه نمیتونی از اون دختره دست بکشی، پس باید از این خونه و هر چی که توشه هم دست بکشی و هر چه زودتر بری. خیلی وقت از خونت دست کشیدم. واسه چند لحظه اومدم اینجا. یه کار واجب دارم، بعد میرم. की गली में मर जाना इश्क है